سلام. حتما تا حالا براتون پیش اومده که یه کاری ساختین ولی به هر دلیلی خوشتون نیومده و میخواین دوباره خرابش کنین و تبدیلش کنین به گل و احیاش کنین. حالا چجوری؟ اگه میخواین بدونین امروز تو این ویدیو بهتون نشون میدم تا آخر همراه هم باشین. من بهنازم و این کانال بهوارته که توی این کانال کلی ترفندهای سرامیک و سفالگری تو خونه رو بهتون آموزش میدم. این سوال اکثر شما هاست برای اینکه خیلی وقتا کاراتون رو دوست نداشتین و میخواستین تبدیلش کنین دوباره به گل یا خمیرتون و یا اینکه خمیر یا گلتون خوش شده و میخواستین احیاش کنین ولی نمیدونستین چجوری. نکته‌ای که اینجا باید بهتون بگم اینه که این مسئله برای گل سرامیک یا گل سفال که گل قرمز یا سفید میشه کاربرد بیشتری داره، چون گل وقتی که خوش میشه تا قبل از اینکه کوره نرفته به راحتی میشه احیاش کرد. حالا روشش رو بهتون میگم. اما اگر شما خمیر مجسمه‌تون خوش شده، یعنی یه کاری با خمیر مجسمه ساختین و میخواین احیاش کنین، این پروسه خیلی سخت تره، چون خمیر مجسمه به نسبت در واقع گل وقتی که خشک میشه استحکامش خیلی بیشتره و ما نمیتونیم به راحتی دیگه تبدیلش کنیم به گل و حتی بشکنیمش، به خاطر اینکه استحکام زیادی داره و چسبندگیش خیلی بالاتره. بنابراین نشدنی نیست ولی خیلی سخت تره. این روشی که امروز بهتون میگم برای گل کاربرد داره. اگر شما خمیر مجسمه‌تون خوش شده شاید بتونین احیاش بکنین، یعنی میتونین تلاش بکنین ولی خیلی نمیشه امید داشته باشیم که کامل بتونیم احیاش بکنیم. این کارو حتما با گل بهتر میتونین انجام بدین. بریم ببینیم باید چی کار کنیم. همونطور که دیدین شما اول باید کارتون رو به قطعه های خیلی کوچیکی تبدیلش کنین. حالا میتونین به این صورت که دیدین بکوبینش که خورد بشه و ریز بشه قطعاتش، که راحت تر دوباره وقتی که آب بهش میزنین مجدد به گل تبدیل بشه. یه مقداری باید آب بذارین و بذارین بمونه تا بافتش به این حالت برگرده، یعنی تقریبا 3-4 ساعت باید بذارین بمونه. بعد باید بذارین آبش تقریبا 1 روز خشک بشه به این صورت که میبینین. الان بافت این 1 روز خوش شده و من از داخل این ظرفم بیرون میارمش و باید انقدر ورزش بدین تا به اون فرم خمیر و گل مانندمون دوباره مجددا برگرده. الان یه حالتی داره که جدا میشه از هم دیگه، باید به هم ورز بدین تا ذراتش دوباره چسبندگی پیدا کنه و بافتش یک دست بشه. حدودا شما باید 10 دقیقه ورز بدین. حالا من به خاطر اینکه ویدیو خیلی طولانی میشد یه مقداری تایمشو کمتر کردم و سرعتش هم بالا بردم، ولی شما تقریبا 7-8 دقیقه باید ورز بدین. بهترین روش ورز دادن هم به این صورته که با فشار دستتون میتونین از 2 دستتون استفاده کنین یا 1 دستتون. به این صورت که میبینین باید خمیرتون رو کاملا ورز بدین و بعدش باید ضربه بزنین بهش و با ضربه زدن هوای بینش رو خالی بکنین. این کار باید حتما انجام بدین، چون ضربه زدن باعث میشه که هوای بینش خالی بشه، هوایی بین گلتون وجود نداشته باشه. چون اگه هوا بینش باشه موقعی که میخواین کار کنین، به خصوص اگر بخواین با تکنیک اسلب یه کاری رو بسازین و کارتون رو با وردن پهن کنین، یه حبابایی تو کارتون حتما میمونه و اون حبابا رو شما توی قسمت ورز دادن باید بگیرین. پس ورز دادن خیلی مهمه. بعد به همچین بافتی که رسیدین میتونین دیگه گلتون رو آماده شده و تبدیلش کردین دوباره، یعنی احیاش کردین. میتونین یه کوچولو بهش آب بذارین و حتما داخل 2 تا نایلون بذارین که هوا دیگه نخوره و زود خشک نشه.
اگه علاقه داری کار سفالگری با دست رو توی خونه یاد بگیری، من توی چنلم یه دوره کامل 0 تا 100 سفالگری دارم. لینک 2 تا از ویدیوهاشو برات گذاشتم، میتونی روی اونا کلیک کنی و امیدوارم آموزش امروز براتون مفید و کاربردی بوده باشه. خدافظ.